نظمش بدید سریع. امید قلب ما همه آمد خوشا. تا نظم آقای انجمنشی من تماشا دارم از خواهرای محترم هر جای حرم صدای بنده رو میشنوند، عفاف و حجاب اسلامی اون چیزی که اهل بیت از ما میخواد انشالله از امشب همت کنیم، اگر یه خود ضعیف هم بوده از امشب محکم انجامش بدیم. Sen nasıl ağlayacağız?